درود رفقا، تا حالا فکر کردیم با سینه مرغ و چند قلم مواد ساده بشه خوراک مراکشی خوشمزه و متفاوت درست کرد؟ امروز قراره یه دستور راحت و جذاب رو با هم درست کنیم که هم عطر فوق‌العاده‌ای داره و هم طعمش میتونه شما رو غافلگیر کنه. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشید. برای این خوراک مراکشی نیاز به پیاز ریز داریم که من از 20 عدد استفاده کردم. داخل تابه مقداری کره ریختم. شما از هر نوع روغنی که دوست داشتین میتونین استفاده کنید. بعد از داغ شدن پیاز رو میریزم داخل تابه، هم میزنم و زمان میدم تا کمی تف بخوره. توی این فاصله میریم سراغ مرغ. نیاز به 400 گرم سینه مرغ داریم که طبق ویدیو خورد کنید. شما برای این غذا میتونید از ران مرغ یا ترکیبی از ران و سینه مرغ هم استفاده کنید، ولی به نظر من اگر از سینه مرغ استفاده بشه طعم غذا رو فوق العاده خوشمزه تر و لذیذ تر میکنه. بعد از خورد کردن مرغ رو به پیاز اضافه میکنم، هم میزنم. سر تابه رو میذارم به مدت 15 دقیقه با حرارت کم تا مرغ آبش گرفته بشه و بعد کمی سرخ بشه. من غذاهای ملل زیادی درست کردم که لینکش رو داخل دیسکریپشن گذاشتم. دوست داشتید ببینید، درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. نوبت اضافه کردن ادویه ها هسته، شامل ادویه کاری، آویشن، ادویه مرغ، پودر تخم گشنیز، پاپریکا و نمک. هم میذارم ادویه ها تف بخورن، عطر ادویه ها آزاد بشه. ادویه مرغ هم میتونین از عطاریا تهیه کنین. 5 حبه سیر رو به صورت نگینی خورد کردم، به بقیه مواد اضافه میکنم، هم میزنم و میذارم یه تفت مختصر بخوره. نیاز به 1.5 فلفل دلمه‌ای دارین که من از هر 3 رنگ استفاده کردم. شما حتی میتونین از 1 رنگ استفاده کنید که دیگه کاملا سلیقه‌ایه. اگر از غذای تکراری هم خسته شدین، بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این خوراک مراکشی رو امتحان کنید، چون طعم فوق‌العاده‌ای داره. بعد فلفل دلمه رو که خورد کردم به بقیه مواد اضافه میکنم، هم میزنم و میذارم به مدت 20 ثانیه تف بخوره. 2 عدد برگ بو همراه با 5 عدد هل رم میریزم داخل تابه، هم میزنم. ما برای این خوراک نیاز به گوجه گیلاسی داریم که طبق ویدیو خورد کنید. اگه گوجه گیلاسی در دسترس نداشتین، میتونین از 4 عدد گوجه فرنگی متوسط استفاده کنید و به صورت مکعبی درشت خورد کنید. بعد از اینکه گوجه رو خورد کردم به بقیه مواد اضافه میکنم، هم میزنم. نصف لیوان آب جوش میریزم، زمان میدم تا به جوش بیاد. عطر این غذا واقعا بی‌نظیره، یه بوی دلنشین که آدم رو برای چشیدن اولین لقمه بیقرار میکنه و طعمش هم فوق‌العاده لذیذ و ماندگاره. من بعد از اینکه این غذا به جوش اومد، ظرفی که مناسب فر باشه غذا ریختم داخلش و گذاشتم داخل فری که از قبل گرم شده با دمای 200 درجه به مدت 30 دقیقه. شما اگه فر نداشتین بذارین رو گاز بمونه به مدت 45 دقیقه تا به غلظت مناسب برسه. این هم از خوراک مراکشی خوشمزه‌ای که با هم درست کردیم. امیدوارم از این دستور لذت برده باشین و حتما یه بار امتحانش کنید. سپاس از همراهی همیشگیتون. تا درودی دیگر، بدرود.